دوستت دارم مادر. جوان بعد از سفری چند ساله به خانه برگشت و بسیار علاقمند بود که یک بار دیگر غذا با دستان مادر آماده شده را بخورد. و مادر هم دیگر مویهایش سیاه نبود، دستانش می لرزید، قامتش خمیده و بسیار هم پیر و خسته شده بود. خواست که برایش با دستان خود غذا پخته کند. مادر با کمال میل پذیرفت و طرف آشپزخانه حرکت کرد و شروع کرد به پختن غذا. وی ساعتها از آشپزخانه بیرون نشد تا غذای دلخواه پسرش را هرچه لذیذتر آماده سازد. بعد از ساعتها غذا آماده شد، آن را نزد پسر خود آورد و پسر هم شروع کرد و اولین لقمه را برداشت. غذا بسیار شور بود و پسر نتوانست حتی اولین لقمه را از گلو فرو ببرد. پسر با صدای بلند گفت: مادر، چه پخته کردی که اصلا قابل خوردن نیست؟ یک بار بچشید. مادر اصلا نفهمید که چرا چنین شده است و یک لقمه برداشت و متوجه شد که واقعا غذا بسیار شور است. چیزی نگفت و بسیار مایوس شد که خواهش پسرش را نتوانست برآورده کند. در همین هنگام خواهر این جوان داخل خانه شد و با برادر احوال پرسی کرد. جوان در جریان احوال پرسی با خواهر خود از شور بودن غذا شکایت کرد که مادرش آماده ساخته بود. دختر از غذا چشید و گفت: غذا فوق العاده لذیذ است و هیچ مشکلی ندارد. جوان باز هم لقمه برداشت و باز هم شکایت کرد که غذا شور است. خواهر گفت: من دوباره غذا برایت آماده می کنم و تو هم با من به آشپزخانه بیا غذا برایت آماده کنم و هم صحبت کنیم. هر دو رفتند طرف آشپزخانه و خواهر شروع به آماده کردن غذا شد و در جریان آماده کردن غذا از مشکلات صحتی مادرش برایش توضیح داد. خواهر به برادر گفت که مادر دیگر مثل سابق صحتمند نیست، حافظه اش ضعیفتر شده است. در آغاز هر نماز می پرسد که رکعتهای اول سنت هستند یا فرض. نامها را به مشکل به یاد می آورد و به مشکل می تواند کاری را انجام می دهد. او حتما به غذا چند بار نمک زده است و چند بار فراموش کرده است. جوان با شنیدن این حرفها تکان خورد و طرف اتاق مادرش آمد و دید که مادرش طرف غذا می بیند و با خود صحبت می کند و حرفهایش هم قابل فهمیدن نیست. جوان مادرش را در آغوش گرفت و بعداً شروع به خوردن غذایی که مادرش آماده کرده بود کرد و تا آخرین لقمه ادامه داد. غذا اصلا دیگر شور نبود، زیرا پسر درک کرد که این غذا با چه محبتی پخته شده است. مادر هم با دهان خندان سوی هر لقمه‌ای که پسرش برمی داشت لذت می برد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.